آقای دالی، همسرتون امروز برای بردن بچه ها نیومدن. باشه الان میام. 1 می 1996 از سمت مدرسه بچه ها با مایکل دالی تماس میگیرن و بهش اطلاع میدن که امروز شری همسرش برای بردن بچه ها نیومده. اتفاق عجیبی بود، چون تو تمام این سالا اولین باری بود که این اتفاق میافتاد. مایکل بعد از آوردن بچه ها از مدرسه شروع کرد به تماس گرفتن با اطرافیان شری، هر کسی که شری معمولاً باهاشون در ارتباط بود. بعد از گذشت چند ساعت مایکل با اداره پلیس تماس میگیره و ناپدید شدن همسرش رو گزارش میکنه. شهر کوچیک بود و خیلی زود تونستن ون سفید رنگ شری رو تو پارکینگ یه فروشگاه پیدا کنن. اما پیدا کردن ماشین نه تنها امیدی برای پیدا کردن شری ایجاد نکرد، بلکه موضوع ناپدید شدن اونو پیچیده ترم کرد، چرا که سویچ روی ماشین و تو حالت احتراق بود و نشون میداد شری در حال روشن کردن ماشین بوده که احتمالاً یه لحظه از ماشینش پیاده شده و قرار بوده تا سریع برگرده، اما بر نگشته و بسته های خریدش و مهمتر از اون مدارک شناساییش هم همونجا توی ماشین بود. بعد از چک کردن دوربینای فروشگاه متوجه شدن که شری با کیسه های خریدش از فروشگاه خارج شده. با پرسجو از کارمندای فروشگاه و افرادی که اون اطراف بودن سرنخ مبهم دیگه‌ای کشف شد. 2 شاهد شهادت دادن که افسر پلیس زن با موهای بلوند و عینک آفتابی با یه نیسان آلتیمای آبی پشت ون شری پارک کرد و بعد از دستبند زدن به اون شری رو روی صندلی عقب ماشین سوار کرد و از اونجا دور شد. با استلام پلیس مشخص شد که در اون روز شخصی به اسم شری دالی دستگیر نشده و اصلا چنین افسر پلیسی با این مشخصات اونجا وجود نداره. دیگه برای کارآگاه‌ها و پلیس محرز بود که با یه پرونده آدمربایی طرف هستن. اما چرا باید کسی شری رو بدزده؟ برای روشن شدن ابعاد پرونده بهتره در مورد شری دالی، زندگی خانوادگیش و رابطش با مایکل بیشتر بدونیم. اون یه زن شیرین، پر جنب و جوش و اهل خانواده بود که برای مایکل میمرد. سابقه آشنایی شری و مایکل برمیگرده به حدود 15-20 سال پیش و سالای آخر دبیرستان. هر دو توی نگاه عاشق شدن و هر دو عشق اول خودشونو تجربه میکردن. اما عشق اول یه مرد کجا؟ عشق اول یه زن کجا؟ اونا خیلی عجله داشتن که بعد از تموم شدن دبیرستان زودتر با هم زندگی کنن و این اتفاق خیلی سریع افتاد. اون تو تمام این سالها خودشو وقف مایکل کرد. وقتی میگم وقف مایکل کرد، واقعا دیوانه‌وار این کار رو انجام داد و جلوتر به بخشی از رفتار اون میرسیم. به هر حال شری و مایکل با هم ازدواج کردن. زمان خیلی زیادی از ازدواجشون نمیگذشت که فرزند اولشون به دنیا اومد و یواش یواش مایکل خودشو توی مسئولیت حقیقی گرفتار دید. چیزی که اصلا تا پیش از این درکش نکرده بود. اون تو همون حال و هوای دبیرستان بود و اصلا دوست نداشت از اون فضا دور بشه. مایکل کم کم شروع به برقراری رابطه با دخترای دیگه کرد. بیشتر زنایی که اون باهاشون رابطه داشت همکاراش بودن. مایکل سوپروایزر یه فروشگاه بزرگ بود. سوال اینجاست که آیا شری نمیدونست؟ چرا؟ اون میدونست، اما گفتم که اون شدیداً عاشق مایکل بود و حاضر بود به هر قیمتی اونو حفظ کنه. بزرگترین اشتباهی که یه زن یا یه مرد میتونه تو رابطه انجام بده، همراه شدن با اشتباهات شریکش و حفظ اون توی رابطه به هر قیمت. زمانی که شری ناپدید شد، مایکل توی رابطه بود. کارآگاه‌ها تو تحقیقاتشون متوجه شدن که مایکل دوست دختر داره. یعنی خودش به کارآگاه‌ها گفت. اون حدوداً 2-3 سالی میشد که با یه دختر 35 ساله به اسم دایانا هاون تو رابطه بود. دایانا از سال 1993 یعنی 3 سال پیش تو فروشگاهی که مایکل کار میکرد استخدام شده بود. اونم همکارش بود. رابطه بین مایکل و دایانا با تمام روابط قبلیش فرق داشت. رابطه‌های مایکل معمولاً به سال نمی‌کشید، اما رابطش با دایانا وارد سال سوم شده بود. دایانا اندام خوبی داشت و توی رابطه هیچ محدودیتی برای مایکل قائل نمی‌شد. مثلا نه تنها جلوی مصرف مواد مایکل رو نمی‌گرفت، بلکه خودش هم با اون همراه می‌شد. یا اینکه با رابطه 3 نفره هیچ مشکلی نداشت. و از همین دست آزادیایی که معمولا بعد از ازدواج یا توی روابط سالم و نرمال پیدا نمیشن و مایکل هم همینو میخواست. البته که اونا اشتراکات دیگه‌ای هم داشتن. مثلا اینکه مثل مایکل دایانا هم به جادوگری و مسائل ماورایی و خرافات اعتقاد داشت، یا اینکه دایانا هم مثل مایک اصالتا اهل هاوایی و از یه نژاد بودن.
به هر حال هرچی که بود، شری در مورد این یکی رابطه احساس خطر کرده بود و تصمیم داشت برای بیرون کشیدن مایکل از این رابطه مبارزه کنه. اون به محل کار مایکل رفت تا با دایانا صحبت کنه، اما دایانا با وقاحت هرچه تمامتر جواب اونو داد و به شری گفت به جای اینکه بخوای منو منصرف کنی بهتره که به خودت برسی. مایکل عاشق منه. و بعدش با دخالت مایکل شری سوار ماشین شد و برگشت خونه. شری فکر میکرد که با کاری که انجام داده مایکل دوست دخترش رو رها میکنه و همه چیز تمام میشه. اما شب زمانی که مایکل برگشت خونه به شری گفت که برای ادامه زندگی با اون نیاز به فکر کردن داره و بهتری که مدتی از هم جدا باشن. خیلی واضحه که فکر کردن برای مایکل یه بهونه بود و اون تصمیم داشت تا یه خونه اجاره کنه و با دایانا زندگی کنه و این کارو هم کرد. اون بالاخره به خواستش رسید. هر شب مواد، روابط آزاد و خوشگذرونی. اما شری، مادر بچه‌های مایکل، نمیخواست اینطوری فکر کنه. اون شروع به رسیدگی به خودش کرد و تصور کرد که تو این فرصت موقت جدایی یه تنوع میتونه مایکل رو سورپرایز کنه. مدت زمان زیادی از این جدایی نگذشته بود که مایکل به شری برگشت. سبک زندگی جدیدش خیلی پرهزینه بود و اون خیلی زود متوجه شد که از پس اون سبک زندگی کنار اجاره خونه بر نمیاد. اساساً اون توانایی هندل کردن دوتا خونه رو نداشت و نمیتونست داشته باشه. شری اوایل تصور میکرد که تو این مبارزه پیروز شده، اما یه هفته نشد که متوجه شد مایکل هنوزم با دایاناست و حالا دیگه همه احترام هم از بین رفته بود. مایکل دیگه علنا شری رو تحقیر میکرد. اون بهش میگفت که تو زن نیستی، چاقی، جذاب نیستی، زشتی و همچین حرفایی که هر کدوم بیشتر و بیشتر باعث شکست و تحقیر شری میشد. اما یه برای مایکل مهم بود. خیر، اون حتی داده بود تصویر دایانا رو روی بالش چاپ کرده بودن و شبا وقت خواب اونو بغل میکرد. شری متوجه شده بود که این بار با هر دفعه فرق میکنه. واقعا شرایط حتی برای اونم دیگه غیر قابل تحمل شده بود. اما برگردیم به روال پرونده. تا اینجا گفتیم که بعد از ناپدید شدن شری و گزارش مایکل، پلیس دست به کار شد و موفق شد ون شری رو توی پارکینگ فروشگاه پیدا کنه. سویچ روی ماشین بود ولی خبری از شری نبود. دو تا شاهد خبر از حضور یه پلیس زن با موهای بلوند و عینک آفتابی دادن که به شری دستبند زد و اونو برد. و پلیس تو مصاحبه با مایکل متوجه زندگی دوگانه و حضور یک زن دیگه تو زندگی اون شد. پلیسا متوجه شدن که مایکل اصلا شبیه مردایی که زنشون گم شده باشن نیست. اون حتی برای پیگیری هم با پلیس تماس نمی گرفت. مایکل دائما به همراه دایانا و بچه‌ها مشغول تفریح بود. پلیس تصمیم گرفت تا با دایانا هم یه مصاحبه داشته باشه. اونا زمانی که به خونه دایانا رفتن و در زدن، اون با یه لباس زیر اومد و در روی پلیس باز کرد. ماشین مایک هم دم در بود. خب پلیس از هر دوی اونا خواست تا برای مصاحبه باهاشون به اداره پلیس برن. خانم هان، روزی که شری ناپدید شد شما کجا بودید؟ این سوالی بود که پلیس از دایانا کرد. دایانا گفت که اون روز طبق روال هر روز صبح زود از خواب بیدار شدم. بعدش برای ورزش و دوچرخه سواری از خونه زدم بیرون. اون در ادامه گفت که اول به بندر هونم رفتم و بعد از اون به ساحل موج سواران نول. اونجا کمی آفتاب گرفتم و بعدش برگشتم و دوچرخه رو گذاشتم خونه. خب از تو تمام صحبت‌های دایانا هیچی در نمی اومد. چیزایی که گفته بود نه قابل رد بودن، نه قابل اثبات. اما یکی از همکارای مایکل و دایانا که کاملا در جریان گم شدن شری و پرونده بود و نزاع بین شری و دایانا را هم دیده بود، با پلیس تماس گرفته بود و در مورد یه زخم روی پیشونی دایانا گفته بود که مربوط میشد به همون روزای گم شدن شری. کارگاه در ادامه بازجویی از دایانا خواست تا موهای روی پیشونیشو کنار بزنه و همکار دایانا درست میگفت. روی پیشونی اون زخمی بود که با موهاش روی اونا پوشونده بود. وقتی کارآگاه در مورد این زخم از اون پرسید، اون جواب داد آهان، وقتی داشتم دوچرخه سواری میکردم چند تا جوون برام سوت زدن و من حواسم پرت شد، بعدشم خوردم زمین. بعد از این مصاحبه دایانا تبدیل به مظنون اصلی شد و کارآگاه‌ها میدونستن که با این اتفاقات مشکوک باید بیشتر در مورد دایانا تحقیق کنن. برای فهم و درک بهتر اتفاقات پشت پرونده خوبه که در مورد بک‌گراند دایانا بیشتر بدونیم. اون متولد سال 1961 یعنی 35 سالش بود. توی کودکیش اتفاق وحشتناک و عجیبی براش افتاده بود که ادامه زندگیشو تا حدی تحت تاثیر قرار داد. تخته پشت سبد بسکتبال شکست و روی سرش افتاد و اون دچار ضربه مغزی شد.
دکترها به خانواده‌اش گفته بودن که حالش خوب میشه و میتونه مثل قبل سلامت به زندگیش ادامه بده. خانواده‌اش بابت این اتفاق غرامت دریافت کردند و بعد از مدتی هم دایانا از بیمارستان مرخص شد. اون بعد از مرخصیش دوباره به مدرسه برگشت و تا انتهای تحصیلش هم همیشه شاگرد ممتاز بود و رو همین حساب همگی خیالشون راحت بود که هیچ مشکلی از بابت اون ضربه متوجه اون نیست. دایانا برخلاف تصویری که شاید الان توی ذهنتون باشه یه دختر ساکت، بی‌اعتماد به نفس و منزوی بود که هنوز ازدواج نکرده. اون یه تمایل خیلی خیلی عجیب داشت و اونم رابطه با مردای متأهل یا مردایی که توی رابطه بودن بود. به لحاظ روانشناختی معمولا افرادی که این رفتار رو از خودشون نشون میدن از نزدیک شدن زیاد به آدما هراس دارن و فاصله رو بیشتر ترجیح میدن یا به عبارتی از تعهد گریزونن. دلیل دیگه‌ای هم این رفتار میتونه داشته باشه و اون به دست آوردن احساس قدرت و جذابیته. از اخلاق و تمایلات دایانا میشد فهمید که اون همیشه یه زندگی پیش پا افتاده داشته و زیاد مورد توجه نبوده و بعد از آشنایی با مایکل و توجهی که مایکل به اون میکرد به یک باره حس جبران تمام کمبودهای گذشته درونش فعال شد. اون مدتی بعد از آشنایی با مایکل به کلاس کاراته رفت. استاد کاراته اون میگه که اون همیشه میخواست که قوی‌تر از اون چیزی که هست به نظر بیاد و همینطور قوی‌تر از هر زن دیگه. اون میگه دایانا معمولاً با چند تا مرد تمرین میکرد و هیچ وقت هم کم نمی آورد. اون بعد از آشنایی با مایکل اعتماد به نفسش به یک باره رشد کرد. با وجود سن 35 سالگی اون دوباره تو چند فوتوشوت مدلینگ شرکت کرد. کاری که تو سن پایینتر به خاطر نداشتن اعتماد به نفس رهاش کرده بود. اون عاشق شده بود و جایگاهی که به دست آورده بود و به هیچ قیمتی حاضر نبود از دست بده. تو تمام این 2 سال گذشته مایکل هر دوتا زندگی رو با هم پیش برده بود. اون عیناً جایگاهی رو که برای شری قائل بود به دایانا هم داده بود. عکسایی از کریسمس وجود داره که عیناً مثل همن و توی اون فقط جای شری و دایانا عوض شده. این تصاویر هر دو توی کریسمس گرفته شده. خب برگردیم به پرونده. بعد از مصاحبه پلیس با دایانا، اگرچه که بر اساس شمع پلیسی اونا دایانا رو مظنون اصلی این پرونده میدونستن، اما مدرک قابل اثباتی در دست نداشتن که بخوان پرونده رو پیش ببرن تا اینکه ماشینی که اون پلیس زن موبلوند باهاش شری رو دزدیده بود پیدا شد. شاهدین صحبت از یه نیسان آلتیمای آبی رنگ کرده بودن و این خودرو توی فرودگاه پیدا شد. در ادامه تحقیقات پلیس متوجه شد که این خودرو اجاره‌ایه. با بررسی بیشتر پلیسا متوجه میشن که روزی که شری ناپدید شد این خودرو دست زنی بوده به اسم دایانا هاون. حالا دیگه سرنخ قابل قبولی به دست اومده بود. پلیس خودرو رو برای بررسی دقیق تر به آزمایشگاه فرستاد و بله، داخل خودرو شواهدی مبنی بر درگیری وجود داشت و مهمتر از همه خون خشک شده شری در بخشایی از موکت ماشین که قابل رویت نبودن. پلیس دستور بازداشت دایانا را صادر کرده بود که اتفاقی باعث شد تا پلیس بخواد دوباره با مایکل مصاحبه کنه. با اینکه هنوز یه هفته از گم شدن شری نگذشته بود، مایکل تمام لباسای اونو بخشید و درخواست طلاق غیابی داده بود، در صورتی که کسی از کشته شدن اون صحبتی نکرده بود. این مرد یه احمقه. به هر حال اونا هر دو برای بازجویی به اداره پلیس برده شدن و با اینکه جدا جدا مصاحبه شدن، هر گونه ارتباطی با ناپدید شدن شری رو انکار کردند. بعد از چند ساعت بازجویی، دایانا درخواست کرد تا تنهایی با مایکل صحبت کنه و پلیسا هم از این درخواست استقبال کردند. اگرچه که مایکل و دایانا داخل اتاق تنها بودن، اما پلیس رفتار کلام اونا رو کاملا زیر نظر داشت و امیدوار بود تو این دیالوگ کسی حرفی بزنه که بشه ازش به عنوان مدرک استفاده کرد. مایکل قصد داشت تا هر طور که هست دایانا رو آروم کنه. Think she's gonna look anything like that when we find her? She could have changed her hairstyle. Oh, her hairstyle's gonna be changed, all right. Her body's gonna be bloated, be full of maggots. Does anyone deserve that? Did she deserve that? All we want is the body. We gotta find this woman before the wolves get to her and the coyotes and everything else. You don't think she's dead? Can't help me, huh? Okay, fair enough. Good luck in court.
they placed you under arrest. You understand that? For murder and kidnapping? در آخر دایانا به اتهام آدمربایی و قتل شری بازداشت شد. بعد از بازداشت دایانا، کارآگاه‌ها موفق شدن مدارک بیشتری جمع‌آوری کنند که میتونست راهو کاملا روی دایانا ببنده. اونا چکی از دایانا پیدا کردند که برای خرید پستیژ کشیده شده بود. فروشنده تایید کرد که صاحب چک وارد مغازه شد و یه پستیژ خواست و اون گفت که میخواد مثل افسرهای پلیس به نظر بیاد. همچنین چک دیگه‌ای که برای خرید یه دست کت و شلوار رسمی و تبر و مواد آتش‌زا خرج شده بود. دستخط تمام چکا با هم یکسان بود و با یه خودکار سبز رنگ که همیشه همراه دایانا بود امضا شده بود. این مدارک تا اینجا میتونست دایانا رو در مورد آدمربایی محکوم کنه. اما هنوز جسد شری پیدا نشده بود و اساساً هنوز جسدی نبود که جرم قتل معنی پیدا کنه. بالاخره در 1 ژوئن، یعنی 1 ماه بعد از گم شدن شری، جسد اون 12 مایل خارج شهر پیدا شد. طبق روایت افسر پرونده، اون روز متأثر کننده ای بود، چرا که اتفاقی که برای شری افتاده بود واقعاً وحشتناک بود. علت مرگ شری توی پزشکی قانونی ضربات متعدد جسم نوک‌تیز و جدا شدن سر با تبر گزارش شده بود. حالا دیگه اتهام قتل هم مسجل شد و قرار بود دایانا به اتهام آدمربایی و قتل توی دادگاه محاکمه بشه. کسایی که با دقت پرونده رو تا اینجا دنبال کردن شاید براشون سوال شده باشه که رفتار مایکل و اون آرامش و بیخیالیش در تمام طول پرونده عجیب به نظر می رسید. آیا اونم توی این قتل نقشی داشته؟ این مورد برای کارآگاه هم سوال بود. اما هیچ مدرک قابل توجهی برای محاکمه کردن مایکل وجود نداشت تا اینکه یه روز دوست دختر سابق مایکل که خبر این اتفاقات به گوشش رسیده بود و ماجرا رو دنبال میکرد با اداره پلیس تماس گرفت. اون به پلیسا گفت که قبلا زمانی که با مایکل تو رابطه بوده، مایکل از اون درخواست کرده تا شری همسرش رو به قتل برسونه. با این گزارش پلیس تصمیم به بازرسی منزل شری و مایکل کرد. تو این بازرسی اونا تونستن نامه‌ای به دستخط شری پیدا کنن که مربوط به 1 هفته پیش از ناپدید شدنش بود. اون خطاب به مایکل نوشته بود که اول هفته آینده، یعنی دوشنبه، یا برای ترک اعتیاد اقدام میکنی یا کاغذ مربوط به طلاق رو باید امضا کنی و بچه‌ها هم مال من میشن. با این کشف مایکل هم به اتهام قتل بازداشت شد. اما آیا واقعا مایکل در انجام این قتل شرکت داشته؟ و اگه شرکت داشته، اون کجای این ماجرا قرار داشته؟ برای پاسخ به این پرسش باید برگردیم به چند ماه پیش. یکی از روزایی که مثل همیشه دایانا و مایکل برهنه تو بغل هم در حال مصرف مواد بودن، دیالوگ عجیبی بینشون رد و بدل شد. دوست داری که برای تولدت هدیه چی بهت بدم؟ این سوالی بود که دایانا از مایکل پرسید. دوست دارم که شری زنده نباشه. این جوابی بود که مایکل به دایانا داد. دایانا که با ورود مایکل به زندگیش آدم دیگه‌ای شده بود، حاضر بود به خاطر اون و برای حفظ اون دست به هر کاری بزنه. خصوصا اینکه تصور داشت با از میون رفتن شری هیچ چیز دیگه بین اون و مایکل قرار نداره. پلیسا با بررسی‌های بیشتر متوجه شدن که روز قتل شری تمام مدت دایانا با مایکل در تماس بوده و بهش گزارش میداده و مایکل هم با کنترل ذهن دایانا سعی میکرد تا همه چیزو بدون خطا پیش ببره. اون فکر میکرد که اگه مستقیما شری رو نکشه، هیچ وقت قرار نیست گرفتار بشه. اون حتی بعد از دستگیری دایانا تمام مدت مثل یک کشیش به اون روحیه میداد و تشویقش میکرد تا همه چیزو انکار کنه. اما بریم ببینیم روز حادثه دقیقاً چه اتفاقی افتاد و چی گذشت. روز حادثه صبح دایانا برای خرید لوازمی که احتیاج داشت، یعنی پستیژ، کت شلوار، تبر و نشان پلیس، از خونه خارج شد. اون بعد از پوشیدن لباسا و انجام گریم برای انجام نقشش به سراغ شری رفت. دایانا شری رو از دم در خونه تا فروشگاه تعقیب کرد و حدود 30-40 دقیقه توی پارکینگ انتظارش رو کشید تا برگرده. بعد از بازگشت شری، وقتی اون قصد روشن کردن ماشین رو داشت، دایانا با ماشین پشت ماشینش پارک کرد و بعد از نشون دادن نشان پلیس از پشت به اون دستبند زد. بعدش هم در عقب ماشین رو باز کرد تا شری سوار شه. بعد از سوار شدن شری، دایانا به سمت خارج شهر روند. توی راه از یه جایی به بعد شری متوجه شد که توی مسیر کلانتری نیستن و اون زن اصلا پلیس نیست. بر اساس بازسازی کارگاه پرونده، اونا در حدود 15 تا 20 دقیقه توی ماشین درگیر بودن و بعدش دایانا با ضربات چاقو قصد داشت تا اونو ساکت کنه.
اون تو اولین مکان مناسب ماشین رو نگه میداره و شری رو از اون خارج میکنه. شری اگرچه بیحال اما هنوز زنده بود. اون تصمیم میگیره تا آخرین تلاش خودش رو برای زنده موندن انجام بده و زخم روی پیشونی دایانا مربوط به همین قسمت بود. دایانا با چاقویی که دستش بود ضربات زیادی رو پشت سر هم تو بدن شری فرو میکنه. پزشکی قانونی بعداً اعلام کرد که ضربات بسیار عمیق و از روی هیجان وارد شده بود. در آخر هم زمانی که شری هنوز کمی جون توی بدنش بود، دایانا تبری رو که خریده بود در میاره و سر اونو از بدنش جدا میکنه. وقتی صحبت از قتل وحشیانه همراه با هیجان میشه، منظور از هیجان میتونه کینه، نفرت، خشم و یا حتی ترس باشه. اما دلیل دیگه‌ای که معمولاً جای دیگه مطرح نمیشه، خیال پردازی‌های مکرر قاتل قبل از جنایته. یعنی اینکه یه قاتل از قبل برای نحوه قتل یه نفر نقشه‌ای رو میکشه و اونو بارها و بارها تا لحظه اجرا توی ذهنش مرور میکنه. تصور من بر اینه که هیجان دایانا بیشتر از این جنس بوده. در نهایت جلسات دادگاه در سال 1997 و در مدت 6 هفته برگزار شد و با اینکه دایانا همچنان تا لحظه آخر خودش از قتل شری مبرا میدونست، قاضی اونو به حبس ابد بدون آزادی مشروط محکوم کرد. دایانا یه زن مجرد ساده، بی اعتماد به نفس، خجالتی و منزوی بود که به دنبال عشق و کسی میگشت که بهش توجه کنه و بهش اهمیت بده. اما از شانس بدش گیر شارلاتانی مثل مایکل افتاد. هرچند که اینا هیچ کدوم ذره‌ای از عمل وحشیانه و مسئولیت دایانا کم نمیکنه. و اما مایکل، دادگاه اونم چند ماه بعد از دایانا تشکیل شد و دادگاه اونو آمر و مشوق این قتل تشخیص داد و در نهایت هم حکم حبس ابد بدون آزادی مشروط حکمی بود که دادگاه برای اون صادر کرد.